تو هم جزو افرادی هستی که صدای ضبط شده خودتو دوست نداری و حتی از شنیدنش تعجب میکنی، این ویدیو مخصوص توست. البته نگران نباش، چون تقریبا از هر 10 نفر 9 نفر همین حسو دارن. اما چرا؟ مگه ما هر روز صدای خودمون رو نمیشنویم؟ پس چرا وقتی صدای ضبط شدهمون رو میشنویم احساس میکنیم یه غریبه داره حرف میزنه؟ واقعیتش اینه که مغز ما سالهاست داره یه دروغ ظریف و عجیب رو به ما میگه و امروز میخوایم اون راز رو برملا کنیم. راز کیفیت صدای ضبط شده. با فرادانستنی همراه باش تا این راز رو کشف کنیم و ببینیم چرا صدای ضبط شدمون اینقدر بده و چه کار کنیم که صدای ضبط شدمون رو دوست داشته باشیم. و اصلاً چرا صدا اینقدر مهمه؟ چجوری دیگران از روی صدا ما رو قضاوت میکنن و در انتهای ویدیو آینده باور نکردنی صدا با هوش مصنوعی رو ببینیم. وقتی داری حرف میزنی در واقع 2 مسیر مختلف برای شنیدن صدات وجود داره. اولی همون صدایی هست که بقیه میشنون که برای این صدا امواج صوتی از هوا عبور میکنن، وارد گوش میشن و مغز اونو تفسیر میکنه. ولی یه مسیر دیگه هم هست که فقط خودت داری. ارتعاش استخوان‌های جمجمت. مغز تو بخش از صدای تو رو از طریق استخوان‌های جمجمه میشنوه، نه از هوا. یعنی تو صدات رو از درون میشنوی، نه از بیرون. و این باعث میشه صدایی که برای خودت آشناست صدایی عمیق‌تر، گرمتر و بمتر از اون چیزی باشه که دیگران میشنون. حالا وقتی صدات ضبط میشه و صدای ضبط شده خودت رو میشنوی، در واقع فقط از همون مسیر هوایی میشنوی و خبری از لرزش استخوان‌ها نیست. پس صدای ضبط شدت میشه یه نسخه نازک‌تر، روشن‌تر و البته غیر منتظره. و چون این صدا با اون چیزی که از خودت تو ذهن داری فرق میکنه، مغزت هم گیج میشه. چون مغزت تو به اون صدای درونی عادت کرده. صدای واقعی تو رو مثل این فیلتر زیبا و مطمئن بازسازی میکنه. و وقتی برای اولین بار نسخه بدون فیلترش رو میشنوی، مغزت دچار یه چیزی میشه به اسم ناسازگاری شناختی. یعنی چیزی که میشنوی با چیزی که از خودت باور داری همخونی نداره. و چون مغز دوست نداره احساس اشتباه بودن داشته باشه، ساده ترین راه اینه که بگی این صدا بده و اینی که میشنوم من نیستم. It's not me. پس مشکل از صدات نیست، از تصویر ذهنی که از خودته. مغزت اونقدر به نسخه درونی عادت کرده که وقتی نسخه بیرونی رو میشنوه احساس غریبی میکنه. راستی شما چه حسی نسبت به صدای ضبط شده‌تون دارید؟ لطفاً تو کامنت ها بنویسید. حالا یه سوال، چرا اصلا صدای ما تا این حد مهمه؟ جالبه بدونی صدای تو فقط یه ابزار ارتباطی نیست، بلکه یک زبان پنهانه که بقیه ازش برای قضاوت درباره تو استفاده میکنن. شاید خودت ندونی، ولی فقط به گفتن یه سلام آدما تو ذهنشون تصمیم میگیرن که تو قابل اعتمادی یا نه، مغروری یا مهربون، باهوشی یا بی‌تفاوت. و این فقط یه حس نیست، علمی و ثابت شده است. در یکی از معروف‌ترین تحقیقات دانشگاه یل، دانشمندان صدای بیش از 250 نفر رو برای گروهی از شنونده ها پخش کردند. هر شنونده فقط 3 ثانیه فرصت داشت تا درباره شخصیت مالک صدا نظر بده و نتیجه شگفت انگیز بود. بیشتر قضاوت‌ها دقیقاً همون چیزی بود که بعداً تو تست‌های شخصیت واقعی اون افراد به دست اومد. یعنی مغز ما فقط با شنیدن لحن، سرعت و تون صدا میتونه ویژگی‌هایی مثل اعتماد پذیری، استرس یا حتی تسلط و هوش احساسی رو حدس بزنه. پس یادت باشه تو با صدات فقط امواج صوتی نمیفرستی، داری اثر احساسی از خودت تو ذهن دیگران حک میکنی. شاید واسه همینه که بعضی صداها به محض شنیده شدن حس امنیت، آرامش یا حتی عشق رو بیدار میکنن. جالبه بدونی بعضی از صدای خودشون خوششون نمیاد، ولی دیگران عاشق همون صدا هستن. چون تو فقط صدا تو با خودت مقایسه میکنی، ولی بقیه اون صدا رو با هزاران صدای دیگه میسنجن. پس صدای تو
برای بقیه متفاوته و نه بد. بعضیا مثل خواننده ها، دوبلرها یا گوینده ها عاشق صدای خودشونن. فرقشون با بقیه چیه؟ اونا مغزشون رو آموزش دادن. اونقدر صدای خودشون رو ضبط کردن، گوش دادن و تمرین کردن تا مغزشون به صدای واقعیشون عادت کنه. حالا اون صدا بخش از هویت حرفه‌ایشون شده. دیگه غریبه نیست، بلکه نشونه قدرت و کنترل خودشونه. و این همون چیزیه که تو هم میتونی انجام بدی. قبل از اینکه بریم ببینیم چه کاری میتونیم بکنیم تا از صدای خودمون خوشمون بیاد، اگه تا اینجا ویدیو رو دوست داشتی لطفاً لایک کن. راه حلش ساده تر از چیزیه که فکر میکنی. مرحله اول صدای خودتو بیشتر ضبط کن. هر روز یه جمله بخون و صداتو گوش کن. مغزت بعد از چند روز شروع میکنه به تطبیق دادن و اون حس ناآشنایی از بین میره. دومین کار تمرین درست صداست. با تمرین گرم کردن صدا و کنترل تنفس میتونی کیفیت صدات رو بالا ببری. اینجوری صدات قوی تر و شفاف تر میشه و شنیدنش براتون قطعاً لذت بخشتر میشه. سومین کاری که میتونی بکنی اینه که صداهایی که ضبط کردی رو نگه داری و هر بار که صدات رو ضبط میکنی با صداهای قدیمی گذشته مقایسه کنی. اون موقع متوجه میشی که چقدر پیشرفت داشتی و وقتی پیشرفتت رو ببینی دیگه اون حس برات کم رنگ تر میشه. صدات هم جذاب تر میشه. و در نهایت این که صدای خودت رو دوست داشته باش. حالا بریم سراغ بخش جذاب این بحث، آینده صدای انسان با هوش مصنوعی. امروزه هوش مصنوعی میتونه صدای تو رو آنالیز کنه و ترکیبی از صدای درونی و بیرونی بسازه. یعنی همون صدایی که مغز دوست داره دیگران هم بتونن بشنون. این تکنولوژی داره تبدیل میشه به یه صنعت بزرگ، از ساخت پادکست و بازی گرفته تا درمان اضطراب با صدای خودت. شرکت‌های مثل اوپن ای آی و آداب دارن ابزارهایی میسازن که اثر صوتی شخصیت هر فرد رو استخراج میکنه. در آینده ممکنه صدای ما مثل اثر انگشت دیجیتال بخش از هویتمون بشه. حتی شاید بتونیم صدای واقعی درونیمون رو بازسازی کنیم. همون صدایی که تا حالا فقط خودمون میشنیدیم. در آخر فارغ از این که صدای ما چجوریه، یادمون باشه هر بار که حرفی میزنیم موجی از ما در جهان پخش میشه. یه جمله ساده میتونه دلی رو آروم یا اشکی رو جاری کنه. پس یادمون باشه با هر صدایی زیبا حرف بزنیم. اگه این ویدیو رو دوست داشتید همین حالا کانال رو سابسکرایب کن تا ویدیو بعدی رو از دست ندید.